बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू फंक्शंस मुगायो मुगा सिंगल डायमेंशनल मल्टी डायमेंशनल अरे हुए मुग फंक्शंस राजू सही फंक्शन सो व्हाट इज फंक्शन मुग द फंक्शन तारीफुना ढेर लरू यो सादा तारीफ मुग हम कहो function is the name of block of code used to perform a specific task. In दे माना दादा چې फंक्शन په خپل باندې یو بلاک ده یو باډي ده نه بلاک څه ته وایي کرلی بریسز یو لري مین فنکشن ګوره یو بلاک جوړ کړی ده په دې داخل کې دا ټول کارونه تر سره کوي صحیح شو نو فنکشن از د نیم اف بلاک اف کوډ یو بلاک ده چې هغه داخل کې نور کوډونه لیکلي یا سټیټمنټس دي چې څه شي کوي یو خاص کار تر سره کوي وګورئ ستاسو د هر پروګرام د سی پلس پلس کې یو فنکشن باید موجود وي هغه کوم یو ده مین فنکشن مین فنکشن ګوره یو خاص کار تر سره کوي څه کار تر سره کوي ایگزیکیوشن سٹارټینګ پوینټ ده کله چې کمپایلر راځي د دې نه ټول ایگزیکیوشن شروع کیږي ترجمه کیږي او ایگزیکیوټ کیږي نتیجه گیری کیږي ان ته ټول کوډ په مین فنکشن کې لیکي تر څو چې دا ایگزیکیوټ شي نتیجه درته وخی تاسو بعضی وخت کې دا مین فنکشن زموږ ټول کارونه نشي کولای بیا موږ څه کوو ځان ته فنکشن نور فنکشن نه استفاده کوو صحیح شو کنه بل فنکشن جوړو فنکشن ګوره کار ته وایي ښه یا اکشن لک یو کار یو خاص کار لپاره ته یو فنکشن جوړوي مثال زه په مین فنکشن کې زه کار نشم کولای زه داسې یو کار کول غواړم چې افغاني ډالر افغاني ته واړي داسې یو فنکشن جوړوم نو ته هغې د ځان ته فنکشن جوړ کړې هغې نه بیا په مین فنکشن کې استفاده وکړي صحیح شو بل د فنکشن مثال داسې هم ده چې یو بل تعریف یې ویل کېږي چې فنکشن is the group of statements say that perform a task the same key say show the sada tarifune ni function is the name is the group of statements that perform a task مجموعه statement هاست این زیاد استیتمنت ها ما کودا که ما نشته کنیم set of instruction که نشته کنیم مجموعه از اینا ما چی میگیم فانکشن میگیم که خاص کار انجام میده ببینید شما فانکشن که میسازین خب برای کار مشخص میسازین درست است اونم فانکشن که ساختین از این طریق امو فانکشن باز از طریق امو فانکشن شما در مین فانکشن از استفاده کرده میتونید بطور مثال شما میگین برای کلکولیشن جمع منفی ضرب تقسیم برای نمی کار ما چه میکنیم یک فانکشن میسازیم از اون فانکشن از فانکشن مین در فانکشن مین از اون استفاده میکنیم صحیح است ببینید شما اگر بعضی ابجکت ها رو ببینید طور مثال LCD است این فانکشنالیتی زیاد داره روشنی از او است دیسپلی از او است آواز از او است صدای از او است این تمامشان چه فانکشنالیتی هستند اگر شما یک موتور ببینید یک موتور ما زیاد فانکشنالیتی داریم و طور مثال ریموت کنترل از او است درست چراغای از او روشن میشه خودش یک فانکشنالیتی است و گیر داره کلچ داره بریک داره خودش فانکشنز هستند صحیح است خودش چی هستند فانکشن هستند سپید معلوم میکنه کیلومتر معلوم میکنه کلش فانکشنالیتی تیپ داره AC داره یا هیتر داره کلش فانکشنالیتی هستند لیکن امو یوزر که کسی که از او استفاده میکنه او در داخل از او نیاز نیست که داخل از او ببینه که چطور کار میکنه اما چراغا چطور روشن میشه این فانکشنالیتی است خود صرف با مو بتن و مو سویچ کار داره نه که با تفصیلی از او که چطور جور شده ریموت چطور کار میکنه کلچ چطور کار میکنه نه خیر او صرف از او استفاده میکنه خلاص شما هم در پروگرامینگ خودتان فانکشن ها را میسازین و در مین فانکشن از او صرف استفاده میکنین کال میکنین خلاص تفصیلی از او یک یوزر نمیره اگر شما یک پروگرام جور کردین بطور مثال من برش میگم که 20 و 30 اردو را جمع کن با کی روان میکنیم با یک خاص فانکشن روان میشه از مین فانکشن درست است با نمو فانکشن روان میکنیم و نمو فانکشنی که ما ساختیم برای جمع کردن دو اعداد اینمی دو را جمع میکنه پس هم داده میتونه با مین فانکشن درست است یعنی مین فانکشن در اینجا نیاز داره به یک دیگه فانکشن که کار از را آسان بسازه
درست است. خب فانکشن ها که هستن فایده زیاد داره. ها یک فایده از او چی هست؟ کد ریوزیبیلیتی است. کد ریوزیبیلیتی صحیح است، به وجود میاره. کد ریوزیبیلیتی به چه معنا؟ اگر ما یک فانکشن بسازیم او زیاد کارها را یا بیشتر از یک دفعه موضوع استفاده کنه میتونیم. This is called code reusability. ایتو نیست که یک فانکشن یک دفعه نشته شد یک کار اجرا میکنه بس بعد از او اجرا نمیکنه کارها. نه خیر، هر چند دفعه که خواستین از او فانکشن استفاده کنه میتونین بار. اینا ما میگیم کد ریوزیبیلیتی. و یاد داشته باشین در اصل ما که پروگرام نوشته میکنیم پروگرام حجم کد ما بسیار زیاد میشه اگر از فانکشن استفاده نکنیم. صحیح است؟ ما چی میکنیم؟ کد ما که بسیار یک حجم بزرگ را داره او را به بخش تقسیم میکنیم. صحیح است؟ هر بخش جدا جدا نوشته میکنیم. به طور مثال ما بگیم به خاطر چی است؟ منی اکسچنج یک فانکشن جور میکنیم که پیسه را یک کرنسی را به دیگر کرنسی تغییر بده. برای یک مشخص فانکشن جور میکنم. اگر ما میگیم برای اتنتیکیشن یوزرنیم پاسورد چک کنم، برای از ما یک تنها جدا چی میسازیم؟ یک فانکشن میسازیم. ببینید بسیار جدا بخش هستن اتنتیکیشن و منی اکسچنج. شما دو فانکشن ها را میسازین باز. درست است؟ اگر ما اونم دو کارها را اگر فانکشن نسازیم جور نکنیم از استفاده نکنیم در این فانکشن ما بسیار زیاد کد باید نوشته کنیم و کد ما بسیار بزرگ میشه. یک و اگر دو مشکل هم پیدا میشه ارر میاد، اما در یک مشخص فانکشن ما ارر پیدا میکنیم نگیره تمام کد. یعنی ارر دیتکشن بسیار آسان میشه. ارر دیتکشن ایزی است دی، آسان می باشه باز. صحیح؟ خب اگر فانکشن استفاده نکنیم کد بسیار جنجالی میشه و خوب دیزاین نمی داشته باشه و مشکل هم می باشه. درست است؟ خب فانکشن ما وقتی از استفاده میکنیم کد ریوزیبیلیتی به وجود بیاد و ارر دیتکشن آسان تر باشه باید. اگر ما مینتیننس میکنیم، صحیح است؟ چی میکنیم؟ مینتیننس میکنیم یا ادیت یا اپدیت میکنیم. اپدیت اور ادیت میکنیم بسیار آسان است، ایزی است. شما بگیم که در منی اکسچنج به خاطر ما یک فانکشن ساختیم که منی اکسچنج اجرا میکنه. صحیح است؟ اگر شما دو تغییرات بیارین بسیار آسان است، براتون معلوم است نمی فانکشن داخل نمی فانکشن باید ما تغییرات بیاریم خلاص. درست است؟ خب بین یک مثال کار میکنیم. ببینید در اصل فانکشن که هستن ما دو نوع فانکشن داریم در اینجا. وقتی که ما میسازیم از استفاده میکنیم دو نوع هستن. درست است؟ یکی ما میگیم بیلت این فانکشن و دیگه هم هست یوزر دیفایند فانکشن. یوزر دیفایند به چی معنا؟ بالکل، یعنی بیلت این به این معنا ای پری دیفایند هستن، پیش از پیش تشریح شدن، جور شدن، آماده هستن در لایبرری یعنی سی پلاس پلاس. ما از استفاده میکنیم. طور مثال مین، آیا مین ما ساختیم؟ نه خیر، ما خود استفاده میکنیم خلاص. این خودش ساخته شده پیش از پیش، پری دیفایند است، یعنی بیلتین است، موجود است در اینمی وقتی که ما سی پلاس پلاس انستال میکنیم، دیو انستال میکنیم، این موجود میباشه. زیاد فانکشن های بیلتین هستن که ما از استفاده کرده میتونیم. و یک هم یوزر دیفایند فانکشن ها هستن. یوزر دیفایند به این معنی شاید امو بیلتین فانکشن ها براتون امو کار اجرا نکنه که شما خواستین از او. صحیح است؟ شما باید تنها جدا خودتان یک فانکشن بسازین تا که اونمو مشخص کار براتون انجام بده. درست است؟ شما از هر دو استفاده میکنید. خب ما در اینجا فوکس بالای چی میکنیم؟ بالای یوزر دیفایند فانکشن که ما خود ما چطور بسازیم فانکشن. درست است؟ خب بازم براتون میگم یک دیگه چیز که فانکشن داخل من فانکشن استفاده نمیکنید. به این معنی که در اینجا تشریح نمیکنید، در اینجا صرف کال میکنید. با او اشاره میشه در من فانکشن. آره اگر ما خواسته باشیم یوزر دیفایند فانکشن جور کنیم در کجا میسازیم؟ بیرون از من فانکشن. پایین باشه بالا باشه مشکل نیست. ما بیرون گفتم نه که بالا صرف. صحیح است؟ در بیرون از من فانکشن از چی میکنین؟ تشریح میکنین، میسازین فانکشن. خب استفاده در من فانکشن میتونین باز وقتی که ساخته شد فانکشن بیرون از من فانکشن در من فانکشن امو فانکشن کال میکنین تا که از استفاده شه خلاص. از بیسیک استراکچر بیرون باز میشه. بیسیک استراکچر خب نه ما نگفتیم.
از بادی مین فانکشن بی مين از بیسیک استراکچر کدا من فانکشن جور کنیم باز بیسیک استراکچر نشته. ببینید یک دقیقه مشکل نیست. این بیسیک استراکچر ما چرا میگیم؟ صحیح است. هر چیز یا بیسیک استراکچر داره. سویچ اف الز لوپس کلشان یک استراکچر داره. صحیح است. خب نیاز به این نیست که شما کدام یک خاص مشخص استراکچر استفاده کنید تا که از فانکشن استفاده شود. نه خیر. اینمی کدها باید موجود باشند خلاص و مین فانکشن باید موجود باشه. اگر مین فانکشن نبود یاد داشته باشین اگر مین فانکشن نبود شما از هیچ فانکشن استفاده کردن نمیتونید. بسازین فانکشن ها را لیکن استفاده کردن نمیتونید بدون مین فانکشن. درست است؟ حالا بیرون از مین فانکشن به این معنی که بیرون از مین فانکشن یعنی بالای مین فانکشن از فانکشن های استفاده کردن نمیتونید. خب فانکشن چطور بسازیم؟ درست است؟ اول نشته میکنین void فی الحال void ما امروز را تشریح میکنم که void چی است. void اینو ما میگیم return type. ببینید اول چی من استراکچر دیگه نشته میکنم return type از صرف type میگه برش یا returning value type هم میگه یا returning value type یعنی کدام نوع معلومات برگشت میده برای ما. type از چی است؟ integer است، float است یا چی است؟ به این معنی ما براتون میگم 50 یا 50 پس برای ما بتن شما کدام عدد برای ما دادین برگشت دادین 100 کدام عدد است؟ فلوت اینتیجر است اشاریه نداره. درست است؟ ریترن تایپ اور ریترنینگ ویلیو تایپ اور فانکشن تایپ هم برش میگه در زیاد جا. این فانکشن که بالای عدد یک پروسس انجام داد یک کار انجام داد اما پس برای ما که یک چیز برگشت میده در مین فانکشن برگشت میده و کدام نوع معلومات است؟ اگر میتوانا کدام نوع معلومات است؟ اینتیجر است، فلوت است، چی است؟ درست؟ اول returning value type باید ازو name of function name of function باید یک نام داشته باشه. بازو شما چی میگین؟ list of parameter داخل قوس list of parameter یا parameter list. صحیح است؟ اینا ما چی میگیم؟ parameter list. parameter list چی هستن؟ variable ها هستن امرای دیتا تایپ. این به این معنی که یک فانکشن اگر ما ساختیم او بالای کدام نوع معلومات کار اجرا میکنه. شما کدام نوع معلومات با او روان کردید. صحیح است؟ باید فانکشن variable ها داشته باشه. امو variable هایی که داخل قوس های یعنی هدر فانکشن موجود هستن او را ما چی میگیم؟ parameter. چی میگیم؟ parameter. درست شد؟ list of parameter variable های هستن که او معلومات ذخیره میکنه برای فانکشن که فانکشن بالای انمو. خب دای پارامیتر باز ما بعدن از اینجا که قیمت ها روان میکنیم ما میگم برش به یک فانکشن هم میسازم برش میگم این میره اعداد جمع کنم برای روان میکنم اما اعداد باید ذخیره کنه فانکشن دیم پارامیتر ذخیره میشه. پارامیتر خودش وریبل ها هستن امرای دیتا تایپ لایک int a کاما int b اینا تو پارامیتر هستن. او از من فانکشن قیمت میگیره برای فانکشن برای نمی فانکشنی که ما ساختیم از او قیمت میگیره بالا از او عملیه را اجرا میکنه. درست است؟ یعنی از من فانکشن وقتی که به او فانکشنی که شما ساختین به او معلومات روان میکنه کدام نوع معلومات هستن در پارامیتر شما باید مشخص کنید یعنی دیتا تایپ ازو و وریبل ازو که فانکشن بتانه اون معلومات از من فانکشن بگیره و ذخیره کنه تا که فانکشن بالا از او عمل اجرا کنه. خلاص کلیر؟ مین فانکشن څخه وسه دا فانکشن لوړ باندې شي دا یا څنګه لوړ د معلومات اصلي د پرمټ کار دی کنه ګورئ کله چې موږ مین فانکشن نه د جوړ شوی فانکشن د قیمت ورلیږو نو هغه فانکشن چیرته ذخیره کوي؟ پارامیټر لیست کې. پارامیټر لیست معنی هغه ویریبلز دي چې تاسو ته لیګل شوی قیمت د مین فانکشن چې قیمت لیګل هغه ځان سره ساتي تر څو بیا هغه فانکشن هغه باندې کار تر سره کوي. څه شو کنه؟ خب در اینجا سمی کالن نشته میشه. اینا ما میگیم اینمی کار ما میگیم بیان کی را تطبیق کنیم. صحیح است؟ اول چیز ریترن تایپ یا ریترنینگ ویلیو تایپ به ایمانا اول ما نشته میکنیم void خودش ریترن تایپ است ریترنینگ ویلیو تایپ است. خب این چیزا برگشت داده نمیتونه. void به ایمانا که فانکشن ما اجازه نمیدیم که بالای معلومات هر عدد قیمت ها بالای از که عمل اجرا کرد پس برای مین فانکشن چیزا برگشت نمیده. خودش بالای از عمل اجرا میکنه و شو هم میکنه برایتان نتیجه هم برایتان نشان میده. مین فانکشن بای روان نمیکنه. پس خب چی را روان کنه؟
چرا که امکان داره اینمی فانکشن اگر دو عدد جمع کرد مجموع از را پس روان کنه به مین فانکشن تا که مین فانکشن از او یک کم معلومات ماینس کنه یک قیمت منفی کنه. صحیح است؟ نفهمیده؟ آله میفهمید بخیر. void ریترنینگ ولیو تایپ شد. خب در اینجا اینتیجر هم بوده میتونه خب اینتیجر آلی به این معنا که اینمی فانکشن میدانه که اینتیجر ها را قیمت اینتیجر را برای پس برگشت بده به مین فانکشن. درست است؟ فعلا ما void نشته میکنم. void به این معنا چیز برگشت داده نمیتونه. خب name of function ریترنینگ ولیو تایپ شد. name of function چی است؟ یک فانکشن نام بدین. ببینید ما کدام نام به این داده میتونیم؟ از کدام نام ها استفاده کنیم میتونیم؟ نام هایی که از د وریبل بود، قوانینی که برای مشخص کردن نام های وریبل بود. همون نام ها رو شما در اینجا قوانین نظر باید داشته باشید. در اینجا اول باید عدد نباشه، نام حروف باید باشه، نام حرف اول. از داش استفاده نمیکنین، از فاصله استفاده نمیکنین، از اسپیشل کیورد ریزرورد استفاده نمیکنین. بالکل همون نیمینگ رولز که ما خوانده بودیم در وریبل همون رولز اینجا هستند. خوب است که شما یک مینینگفول با معنی نام اضافه کنین برایش مشخص کنین برای یک فانکشن. صحیح است؟ ما این نام میتونم پرینت یه چیزا پرینت میکنه یا میگم که به طور مثال شو نشان میده. باز نیم فانکشن شد، باز پرانتزیس دو قوسای کوچک ما در اینجا اضافه میکنیم و این ما چی میگیم؟ لیست اف پارامیتر. در داخل از اون لیست اف پارامیتر مشخص میشه. خب امکان داره که هیچ پارامیتر نداشته باشه، ضرور نیست که داشته باشه. به این معنی که شما شاید خواستن چیز کنین که خب مثال از چطور میشه؟ ما هیچ معلومات روان نمیکنم خلاص با فانکشن. میگم ساده کار است او را اجرا کنه خلاص. ما برای نمیشو فانکشن کدام معلومات روان نمیکنم تا که او را ذخیره کنه. خب اگر معلومات روان نمیکنین آیا نیاز است به لیست اف پارامیتر؟ نه خیر. نیاز نیست. و خودش وریبل ها را داره، وریبل خودش در فانکشن ما او را مشخص میکنیم، بالا از او یک عملیه را اجرا میکنه خلاص. از من فانکشن چیزی را نمیگیره. خب باز او اینو میره سمیکالن. ای به این معنی اینا میگیم فانکشن دکلیر شد. خب وقتی ما میگیم که چی دکلیر میشه؟ ما یک وریبل دکلیر میکنیم، پس آن او را اینیشیالایز میکنیم. نه با مو شکل وریبل ما مشخص کردیم. اینا ما یک به خاطر از ما یک اصطلاح استفاده میکنیم به نام پروتوتایپ. فانکشن پروتوتایپ. فانکشن پروتوتایپ یا فانکشن هیدر برش میگن. صحیح است؟ این هیدر فانکشن است. درست است؟ خب آل پایین می خب این ضرور نیست. در کدام وقت اگر شما یاد داشته باشید اگر از فانکشن بیرون از مین فانکشن خب بالای مین فانکشن اگر فانکشن استفاده میکنین این ضرور نیست که ایره استفاده کنین شما. پروتوتایپ باز مهم نیست. پروتوتایپ مهم نیست. اگر ما گفتیم که ما خواندیم پیشتر، ما براتون گفتم که شما میتونید یک فانکشن پایین مین فانکشن هم از او استفاده کنید. پایین مین فانکشن. خب دو وقت اینمی باز مهم است، در اینجا باید دکلیر شود. درست است؟ این پروتوتایپ در کدام وقت مهم است؟ که از فانکشن از پایین مین فانکشن باز مین فانکشن استفاده میکنه. باز پروتوتایپ بسیار مهم است. حالا ما فانکشن پروتوتایپ هم در اینجا در بالای مین فانکشن استفاده میکنم و فانکشن دفینیشن هم اینجا استفاده میشه. فانکشن دفینیشن به چی معنی؟ باز اشتباه میکنین void show parenthesis آری چی داره؟ بادی داره. نفهمیدین؟ اول ما فانکشن پروتوتایپ رو مشخص کردیم. ما میگیم یک فانکشن است به نام شو، از اون ما استفاده میکنم. خب در کجا و با کدام شکل استفاده میکنین؟ در لاین 21 اینمی void show پرانتزیس سمیکالن نیست، بعد از او بادی است. ما در تعریف هم گفتیم که function is the name of code of block. The name of code of block. صحیح است؟ این ببینید بلاک است نه؟ بلاک اینی بادی داره یک فانکشن. اینمی فانکشن کدام کارها را اجرا میکنه؟ در داخل اینمی بلاک یا داخل بادی شو فانکشن تمام استیتمنت ها را که شما نشته کردین او را اجرا میکنه. او هر چیز بوده میتونه. لوپ ها میتونه، فار لوپ، دو وایل لوپ،
کنترل استیتمنت ها بوده میتونه اف ال سویچ میتونه این نوشته نکنیم باز میتونم کار انجام بدم کدام شور نوشته نکنیم بجاش نیم نوشته کنیم مثل احمد علی چرا نمیتونه ما گفتم براتان قوانینی که در وریبل بود یادتان است احمد نوشته کن مشکل نیست خب در اینجا شاید خوب نبیه باز یعنی احمد به چی معنی شما فانکشن بخواد چی میسازید منی اکسچنج ما گفتم نامش میمونید منی اکسچنج کلکولیشن صحیح است کلکولیشن ماشین LCD کمپیوटर एक ऑब्जेक्ट का नाम میگیره خدا مهم ندی هر څه هر څه چې و کار یې مهم ده څه کار کوي هغه څه نوم به ورته ورکوي صحیح ده اوس مثال بیا زه د موټر مثال کوم که ریموټ باندې موږ ریموټ نوم کې نه دو ټیپ په نوم پکې آی خو وي کار یو د نوم بل خنه راځي کنه نو مینینګفل نوم اور باندې کوي صحیح ده نیمینګ کنونشن باید تاسو ډیر صحیح وسی یو کس په پوه شي کېدای شي آینده کې څو بعد په خپل فنکشن خپل پوه نه شي دا فنکشن د څه لپاره ده کېدای شي نه ګډوډ شي صحیح شو نو ګورئ اول چې فنکشن استفاده کوم فنکشن پروتوټایپ مشخص کوو او بیا فنکشن ډیفینیشن صحیح ده فنکشن ډیفینیشن دا باډي چې کله راغله دې ته موږ وایو فنکشن ډیفینیشن نو فنکشن دغه ځکه کار تر سره کوي اوس د دې کار څه ده زه راځم د دې شو فنکشن په باډي کې صرف دومره ورته لیکم چې this is a function بس خلاص یک پیام وری و نشان بده صحیح است حالا ببینید اگر این می فنکشن میتواند این می را پرینت کنه میتواند نه چرا کال نکنیم کال نکردیم very good یعنی بدون مین فنکشن هیچ کلتان کار اجرا کرده نمیتونه این فنکشن به سر خود نمیتونه که اکزیکیوت شود باید در مین فنکشن ذکر شود به این معنی مین فنکشن اینجا یک بتن است خلاص او را شما فشار میتین تا که نمی کال شود اینوک شود یعنی چی میگه بیدار شود کار شروع کنه اگر شما در مین فنکشن دی کال نکنین این فنکشن سر خود کار کرده نمیتونه ببین بیاین کمپایل میکنیم کمپایل ایرر بتن نمیتونه که فنکشن کار اجرا کرده نمیتونه هیچ نشان نمیده اگر شما میگین این باید اکزیکیوت شوه اینواک شوه کال شوه شما در مین فنکشن او را کال میکنین چرا ما گفتیم که مین فنکشن یا بلتن فنکشن است و این را ما میگیم چی است starting execution point صحیح است ما کال چطور میکنیم خواه باید فنکشن کال کنیم calling function خب یک نوت است خواه کالینگ فنکشن به چی معنی یعنی نام فنکشن ذکر کنید اینجا تاکه اینواک شوه کال شوه نام فنکشن چی است شو صرف شو را نشته میکنید باز دو قوسا را خلاص کال شد خلاص سر په مین کې دنه شو ستاري کړه دا ولا څه تغییر وکړي تغییر خو کوي بیا ودان تغییروي صحیح ده کنه ګوره نه ته به داسې فنکشن کال کوي چې هغه موجود ده کنه هغه نوم لري باید چیز موجود نه ده اوس پاس شو دلته پرنټ ولیکه نو پرنټ څه معنا لري نشته پرنټ فنکشن نشته کال کوي څنګه ته صحیح شو حالی اینا ما کال کردیم ای به ایمانا من فنکشن اینمی فنکشن میگه که تو کار شروع آغاز کو کار ازو چی هستا یک سیاوت است یک استیتمنت برای ما نشان میده اجرا میکنه یک پیام هستا ما میایم کمپایل میگیم برایش کمپایل and then run all ببینید امو فنکشن کار خود شروع کرد اجرا کرد به این معنی که اگر شما فنکشن کال نکنین فنکشن اجرا نمیشه اب فنکشن چرتا کال کو مین فنکشن باڈی کے وہ اسٹارٹنگ ایگزیکیوشن پوائنٹ ہے اس کا تاسو نو سوال وکي چار فنکشن باید کال شي کنه نو مین فنکشن څنګه کال کی دا هم نه کال کړي دا څنګه کار کوي د لچا له خانه کال کیږي اپریټینګ سیستم له خانه اتوماتیک کال کیږي دا بلټ ان فنکشن دی د څه کیږي په خپل کال کیږي او بالکل صحیح ده کنه هر کس که پرسان کرد که مین فنکشن چطور کار میکنه خودش به شکل اتومات کال میشه از طریق اپریتینگ سیستم ما این را کال نمیکنیم دیگه فنکشن ها را که ما ساختیم طور شو او را باز مین فنکشن شما باید 100% کال کنین خلاص اور ما گفتیم که فنکشن که استا و چی استا ایرر دیتکشن دو آسان تر می باشه یک و
و کد ریوزیبیلیتی را به وجود میاره. کد ریوزیبیلیتی با چی معنی؟ امی شما که میگین this is a function ایرا دهها دفعه صدها دفعه شما هزارها دفعه شما از استفاده کرده میتونین. پس میم باز کال میکنیم ایرا، ما میگیم کنترل سی و کنترل وی باز کال کنیم بار دوم. درست است؟ خوب است اینجا که این دفعه لاین بگیرین شما اینم تو که دو لاین باز نشان بده دو دفعه کال شده. خب ببینین وقتی که مین فانکشن اینمی شو فانکشن کال کرد اینمی کار اجرا کرد بس خلاص باز که کال شد از سر نو میشه فانکشن باز کال میشه از سر نو میشه. اینا ما میگیم calling function or invoke a function. invoke function invoke کردن راوی خول سی invoke کی یا کال کی. تاسو ما دا وای آیا دا کال په وخت کې ما دې ته کوم معلومات لیږلي دي؟ هیڅ چیز روان نه کردیم ما برای وقتی که کال میکنیم فانکشن چیز روان نکردیم میگم خود کار خودت اجرا کو خلاص. خب ما میتونیم که معلومات روان کنیم به این فانکشن و در اینجا پرامیتر داشته باشیم. از این معلومات روان میشه در لیست اف پرامیتر ذخیره میشه و از او امو بالای اون امو معلوماتی که ما روان کردیم در ویریبل بالای از او هم کار اجرا کرده میتونه. خب فی الحال ما چیز روان نکردیم. آیا چند دفعه ما کال کرده میتونیم فانکشن؟ حدی از او معلوم نیست. خب معلوم نیست که یک نفر اگر یک ریموت استفاده میکنه چند دفعه استفاده میکنه معلوم نیست. صحیح است؟ یک سویچ فشار میده تا با کدام وقت معلوم نیست. هر دفعه شما کال میکنید. چی اینیشیلایزیشن؟ فانکشن اینیشیلایزیشن په دې معنی چې فانکشن د موږ قیمت ورلېږلی شو بالکل هغه د زر اعظم اوس صحیح ده. خب ببینید این فانکشن ما بالای بیرون از مین فانکشن است. خب بالای چی است؟ مین فانکشن است. اگر نیاز به این است اگر ما شو فانکشن بالای مین فانکشن استفاده کردیم برای پروتوتایپ نیاز نیست. اگر ما ختم کنیم مشکل نیست. کمپایل میکنین اند رن میکنین هیچ مشکل نیست. دو دفعه کال شد بازم. خب چی نیاز است که برای پروتوتایپ در کدام زمان؟ ببینید وقتی که شما اینمی فانکشن بگیرین اینمی دفینیشن فانکشن دفینیشن کات میکنم پایین از بیرون از مین فانکشن است. خب پایین مین فانکشن است. آله ببینید آیا ما پروتوتایپ داریم؟ ما پروتوتایپ داریم در اینجا؟ داریم نه؟ اینا ما دیلیت میکنم. بیشتر ما دیلیت کردم وقتی که فانکشن بالای مین فانکشن بود. یعنی اینمی فانکشن دفینیشن که بود این وقتی که بالای مین فانکشن باشه برای پروتوتایپ نیاز نیست. حالا ما ایرا پایین آوردم بیرون از مین فانکشن. خب پایین مین فانکشن است. مین فانکشن شو فانکشن دفینیشن اف یعنی فانکشن دفینیشن ما پایین مین فانکشن آوردیم لیکن پروتوتایپ نیست. حالا کمپایل میکنیم چی میگه خا error show was not declared in the scope. قوانین از این نمود رستن که شما اگر یک فانکشن که خودتان ساختین از پایین مین فانکشن استفاده کردین باید بالای مین فانکشن پروتوتایپ از او موجود باشه. ما کنترل زد میکنم پس پروتوتایپ بالای مین فانکشن و فانکشن دفینیشن که است و پایین مین فانکشن است. کمپایل کنین ارر نمیده و برای کار براتان اجرا میکنه. دو دفعه کال شد. حالا ببینین اگر یک یوزر بیاید یک یوزر میاد چی میگه؟ خب ما صرف نوشته میکنیم شو پرانتز سمیکولن دیگه خودش کار اجرا میکنه. خدا کنه که 100 لاین کد باشه. با یک دفعه کال کردن تمام لاین ها اکزیکیوت میشه. صحیح؟ نفهمید؟ ما یک دفعه نوشته کردیم this is a function. دو دفعه کال کردیم اون را که دو دفعه کال شوه کار اجرا کنه. درست است؟ خب واید به چی معنی ایره ما خواندیم بیشتر که کدام چیز برگشت نمیده. اول با کدام وقت برگشت میده. ببینید ما میایم اینمی فانکشن میگم که تو دو اعداد جمع کن. یک دفعه کال میکنی. دو اعداد چطور جمع میکنه؟ ما از من فانکشن روان نمیکنم برش. خود اینمی شو فانکشن ویریبل ها را داره. ما برش میگم int یا value 1 صحیح؟ یا a را نشته میکنیم a مساوی به 10 صحیح است؟ int b مساوی به 20 درست است؟ int c مساوی به a جمع b. اگر ما نشته کریم دینیم اینجا که c out هم کو برش c out امرای پیام نشته میکنم total of a
پلس بی مساوی با انجکشن آپریتر، یعنی مجموع A و B در کجا ذخیره شده؟ سی در سی. باید نمی سی را پرنت میکنیم خلاص. سمی کالم. عالم تیار کال شده. وقتی که نمی کال میشه فانکشن اینواک میشه، کال میشه و در فانکشن دیفینیشن کس این داخل بادی فانکشن تمام کارها را اجرا میکنه. صدا واید کی بکنه تا جواب نو کی بس. بالکل اینا میام میگن چی گفت ویسا که نمی واید است باز چطور کار اجرا میکنه. ببینید ما نگفتیم که وقتی واید باشه کار اجرا نمیکنه، کار خودش اجرا میکنه، پس به من فانکشن چرا برگشت نمیده، نمیتونه که برگشت بده، ریترن کده نمیتونه. ببینید خودش ای بی را جمع کرد، در سی ذخیره شد، در داخل امو بادی فانکشن شو فانکشن خود او را پرینت کرد، خلاص گپ خلاص در شد. ما نشان نده. نشان میده. در اینجا شما نمیتونید من فانکشن از او کار بگیرین، از او قیمت که او نشان میده. شما علاوه کردن نمیتونید دیگه، پس از این دیش اپدیت کردن نمیتونید. بالکل در من فانکشن بس خلاص گپ است. خب اگر من فانکشن خواسته باشه که پس اینمی جواب برای ما روان کو سی میشه نه، در سی هر چیزی که ذخیره شده او را برگشت بده، ریترن کنه در من فانکشن تا که از او چیزا ماینس کنیم، منفی کنیم، ضرب کنیم، تقسیم کنیم. استاد وقتی که ریترن کردن پس دایشو ذخیره میکنه. در اینمی اینجا برگشت داده میشه. جایی که فانکشن کال شده در اونجا برگشت میده. آل برگشت نمیتونه در اصل واید است. فانکشن ما میگم کال میکنم، کال که کردی نمی تمام کارا خودش اجرا میکنه، خلاص نتیجه را نشان میده، پس برای من فانکشن چیزا برگشت نمیده. درست است؟ آلی ببینین کمپایل کنین، ما نمیشن این می فانکشن کال کردیم نتیجه براتون نشان داد، مشکل نیست. خب اگر این نمودو باشه که ما برش میگم که ما برات قیمت ها روان میکنیم، تو از بسر خود قیمت ها را گرفته نمیتونی، آلی چی کنیم؟ ریترن نمیکنیم، ریترن پسان میخوانیم. ولی ما میگیم نمی قیمت ها را باید از خود نگیره، از من فانکشن روان میکنیم. 10 و 20 از کجا روان میکنیم؟ از من فانکشن روان میکنیم. وقتی که یک فانکشن کال میشه خب اول خیلی مترس ای باید پرامیترها داشته باشه. پرامیتر به ایمانا وریبل ها داشته باشه، اما قیمت ها را که از من فانکشن روان میکنیم او را باید ذخیره کنه. ولی خودش وریبل ها داره، ما از استفاده نمیکنیم. از A و B C باشه، صحیح است؟ چی باشه؟ C. خب بیره ما دیلیت میکنم، از سرورتان باید چیز شود، تشریح شود. ببینید ما که فانکشن کال کردیم کار اجرا میکرد، حالا میگم کال خو میکنم، خب کدام کار اجرا میکنی؟ اعداد جمع میکنی، کدام اعداد؟ یک برش میگم 10 کاما 20. وقتی که نمی فانکشن کال شد 10 روان میکنه با شو فانکشن و 20 هم روان میکنه در شو فانکشن. خب آیا شو فانکشن میتونه دور ذخیره کنه؟ فی الحال نمیتونه، چرا که وریبل ها نداره، لیست آف پرامیتر نداره. لیست آف پرامیتر، لیست آف پرامیتر به ایمانا نم قیمت برای ذخیره کردن 10 و 20 اینمی دو قیمت ها که هستن با وریبل فانکشن که است باید داشته باشه. ما امون نوع قیمت ها را میگیریم طوری که نمی قیمت ها هستن. کدام نوع قیمت ها هستن؟ هر دوشان اینتیجر هستن. خب 3 قیمت ها را، 4 قیمت ها را، 10 قیمت ها را روان کنین، مشکل نیست. خب با امو اساس که شما تعداد قیمت ها را میبینین، با امو اساس شما وریبل ها را مشخص میکنین. درست است؟ int a کاما نشته میکنین. خب پرامیتر ها را که جدا میکنین از طریق کاما. int b اب کاما سی اگر 3 قیمت هستن، آل 2 هستن. درست است؟ آل وقتی که کال شد دا میره در کجا ذخیره میشه؟ در A و 20 در B. یاد داشته باشین A و B بیرون از بادی شو فانکشن استفاده کردن نمیتونی شما، نه شناخته میشه نه از استفاده میشه. A و B لوکل وریبل هستن، صرف برای شو فانکشن کار اجرا میکنن، خلاص. برای ازو برای شو فانکشن معلومات ذخیره میکنن. کدام نوع معلومات؟ از معلوماتی که از من فانکشن شما برای او روان کردین. مشکل نیست. اینجا باید اشاریه رو بگیریم. به طور مثال 10.5 و 20.3 صحیح است؟ و دیگه فلوت تغییر میتونه، مشکل نیست. فلوت and float مشکل نیست. صحیح است؟ ما ریترن درباره ریترن بحث نمی کنیم، عملیه را اجرا کنه. باید پیشتر از خود میگرفت که int a مساوی به 10، int b مساوی به 20، int c مساوی به a plus b. نه، آل قیمت ها را از اینجا روان میکنه. اس کدار ران کو جواب چی شده؟
جواب دلته سما سی اوټ کړی نه د عمل نه دی اجرا شوی قیمتونه ورغلي اوس باید A کې چې کوم قیمت ده چې 10.15 ده او B کې چې کوم قیمت ده چې 0.3 ده هغه باندې باید عمل اجرا کړي ته کوډ ورته وکړي اوس ګوره لستا سره راغلل په A کې 0.3 راغلل په B کې اوس راځو دلته په خپل شو فنکشن یو بل ویریبل اخلي په نوم دی ټوټل صحیح شو ټوټل ډیکلیئر شو راځو ورته چې ټوټل کې څه شی واچو ټوټل مساوي با A جمع B چرا استاد جان انتظار کردیم چرا فلوت آفرین باید فلوت بگیریم بالکل اگر این نتیجه براتان میده خود اینتیجر باز فلوت بگیرین جواب باید فلوت ببینین وقتی که مین فانکشن نمی شو فانکشن کال کرد 10.5 روان میکنه با فانکشن و نمی شو فانکشن قیمت اولیه که از مین فانکشن آمده ده A ذخیره میشه و قیمت دویمی که است از مین فانکشن که روان شده او ده B ذخیره میشه خود شو فانکشن یک وریبل ساخته به نام توتال دیکلیر کرده باز او را انیشیلایز هم کرده انیشیلایز به کدام اساس کرده قیمت A را میگیره امرای قیمت B جمع میکنه هر جواب که میاد توتال ذخیره میشه حالا شما سی اوت کنین ببینین که توتال مجموعه A و B آمده یا خیر 100% درست است حالا قیمت ها را از کجا روان کردیم از مین فانکشن صحیح است خب یک یاد داشته باشین یک چیز این میاره ما چی میگیم لیست آف پارامیتر و این دو نوع پارامیتر ما داریم خب صحیح است با دو شکل اگر پارامیترها در اینجا باشه چی نام داره کدام پارامیتر است اگر در این هم پارامیتر هستن این کدام نوع پارامیتر این کدام نوع با کدام نام یاد میشه خب این میاره ما میگیم این میاره فارمل پارامیتر درست است فارمل پارامیتر این فارمل هستن اصل پارامیترها نیستن چرا که خودشان قیمت ندارن از مین فانکشن میگیرن بخاطر از اون ما چی میگیم فارمل پارامیترز فارمل هستن این فارمل هستن برای کی برای شو فانکشن که برای شو فانکشن قیمت که از روان کرده از مین فانکشن او را ذخیره میکنه برای فانکشن تا که فانکشن بالا از یک کار اجرا کنه این ما چی میگیم پارامیترها هستن لیکن کدام نوع پارامیتر هستن فارمل پارامیتر هستن و اینمی هم پارامیتر هستن این کدام نوع پارامیتر هستن اکچوال پارامیتر هستن اکچوال پارامیترز اصل پارامیترها قیمت ها که دارن خب در اینجا شما قیمت ها را روان کرده میتونید ویریبل ها روان کرده میتونید خب یاد داشته باشین A و B مستقیم با اینمی 10.5 ویریبل هایی که در مین فانکشن است با او ربط نداره این روان میکنه بس خلاص اینمی ویریبل ها را در اینجا شناخته نمیشه و ویریبل هایی که در مین فانکشن است در اینجا شناخته نمیشه صحیح است چرا که مشکل چی است مشکل اسکوپ است صحیح است مشکل اسکوپ است یعنی در کجا ما میتونیم که دسترسی داشته باشیم به ویریبل ها دو نوع بودن یک گلوبال است یک لوکال است صحیح است اینم یا لوکال هستن برای کی لوکال است برای فانکشن شو توتال هم لوکال هستن A و B که هستن فارمل پارامیتر هستن که از من فانکشن که قیمت ها را ما روان میکنیم او را ذخیره میکنن صحیح است خب اگر شما دو ویریبل دارین به این معنی که دو قیمت ها روان میکنین اگر سه را روان کردین و اینجا پارامیتر دو هستن دو ویریبل هستن نمیتونین که روان شن نام‌ها روان کردیم میتونیم هر نوع معلومات روان کنیم درست است او را باید دائم در چی باز بگیریم در قوس داخل قوس بگیریم پارامیترها در داخل قوس میگیرین این ما میگیم فارمل پارامیتر مشکل نیست سین کنین آره سین در کجا میکنین در اینجا سین کنین ویریبل ها را ویریبل ها روان کنین خب یک دفعه ما را ببینم بعضی اون ما دیسکس میکنیم این چی هستن اکچوال پارامیتر هستن آله بین چی میشه خب بیاین که تشریح کنیم مین فانکشن که استارتینگ اکزیکیوشن پوینت که شروع میشه اکزیکیوشن فانکشن کال میشه کال خو میشه او را میگه کار شروع کو بالا چی کار شروع کو اینه می قیمت ها رو برای روان میکنم صحیح است قیمت ها را این قیمت که روان میکنه 10.5 این در پارامیتر شو فانکشن که به نام فلوت A است در ذخیره میشه و قیمت دومی که 20.3 است این در فلوت B یعنی B وریبل ذخیره میشه حالا خود شو فانکشن یک دیگه وریبل دیکلیر میکنه به نام توتال قیمتی که در A و در B موجود هستن هر دو را جمع میکنه و در توتال ذخیره میکنه پس او را برایتان نشان میده پرینت میکنه آوتپوت برایتان میده درست است نفهمیدن بین
कंपाइल میکنیم and run. بازم برتن جواب داد. فهمیده شد؟ این به این معنا بیشتر فانکشنی تو کار میکرد که ما وجیلا را میگم که دو عدد بس خودش جمع میکنه، بس جمع میکنه. ما را گیم کار شروع کو میگه 5000 جمع 5000 میکنه، خودش نشانم میده. ما بهش میگم که نه خیر، پیسه برات ما میدم، عدد برات ما میدم، تو نمیار جمع کن. او را کالم کردم که کار کو و بالای اینمی معلومات بگیر و بالای زو کار اجرا کن. این ما میگیم کال کردن. فهمیده نشد؟ سر لوایت گذاشت اینجا که هغه ته اوس مونږ راځو. فنکشن کې سره بیرته ولیکې شو. بالکل. جواب په لاس راکړه. ګوره ته به که وایډ لیکې او کنه لیکې کال کوې به 100%. اوس خبره ده که وایډ ولیکم نو څه خبره ده او که انټ ولیکم ډیټا ټایپ ولیکم نو بیا څه خبره ده. فرق یې څه شي کې ده دا به تاسو ته معلومات وي. واحد يساوي ريتيرن. صحیح است. آل بیان که نمی قیمت ها را اکچوال پرامیتر ها که هستن از طریق ویریبل روان کنیم. اینمو تو قیمت ها را نشته نکنیم. بیاین داریم اینجا float num1 n1 کاما n2 درست است. باز انیشیلایز میکنیم n1 مساوی با 10 چند بود 5 هر چیز بوده میتونه مشکل نیست و n2 مساوی با چند است 20.5 3. That's it. آل بجای قیمت ها چی روان کنین n1 کاما n2 این خوب می آید. یعنی مین فانکشن خدا برای خود چی کرد دو ویریبل ها را دکلیر کرد و را انیشیلایز کرد. آل قیمت ها در n1 و در n2 ذخیره شده اما قیمت n1 روان میشه با فارمال پرامیتر که ویریبل a است ذخیره میشه و n2 قیمتی که روان میکنه که 20.3 است او روان میکنه و در پرامیتر شو فانکشن که به نام یک ویریبل است به نام b در ذخیره میشه و باید از عمل اجرا میشه. خلاص ببینین آل در اینجا واضح شد که n1 و n2 ربط مستقیم نداره با شو فانکشن، صرف معلومات روان میکنه. او خود شو فانکشن که است برای خود دو ویریبل ها را گرفته فارمال پرامیتر که یک a است یک b است. آل بیان این خوب میاد درست است. کمپایل کنین and run میگیم برش پس امو جواب داد. اینای اسید گفتن که ما رن تا میتونیم بله میتونیم شما cout enter num1 درست است. હવે કમી પાછલા cn console input num1 cout enter num2 درست است. cn and num n2 است به نام ویریبل درست است. خب در رن تایم بگیرین مشکل نیست. بازم اون دو ویریبل ها روان میکنه. بیان آله اکزیکیوشن پوینت کدام است؟ مین فانکشن است. اول از مین فانکشن از ما میخواه که نمی نمبرها را چی کنیم؟ انتر کنیم. فیل فانکشن کال نشده اشاره 5 آلیم کال نشده. آل که انتر میکنیم فانکشن کال میشه و پس معلومات روان میکنه و فانکشن و پس او اکزیکیوت میشه نتیجه برای ما نشان میده. سوال جواب شو. ان تو رن ټایم کې قیمت ورلېږلی شي دا ګډ ډېر ښه کار ده. درست شد. هر نوع معلومات که روان میکنین معلومات روان کنین مشکل نیست. ان یو ان دو اصلا ضربات اشاره نه دا خپل قیمتونه ما په n1 او n2 کې ځکه قیمتونه ورکوم هغه ذخیره کړی دي. هغه قیمتونه زی چې کله کال کیږي چاته ورځي شو فانکشن پارامتر کې ذخیره کیږي. ما د مخکې درته ویلې چې a او b او n او n2 یو بل سره کار نه لري. صرف a او b د n1 او n2 نه قیمت را اخلي بس. صحیح شو؟ څه اخلي قیمت. ولته نشي کولای چې یو ویریبل ته بل ویریبل وروسپاره انیشیلایز کې کولای شي ته لکه c = a + b. صحیح ده کنه. موږ د a او د b مجموعه چاته ورسپارله c ته. n1 قیمت زی اصل کې صحیح شو چیرته ورځي 1 ته فانکشن ته ذخیره کی او د n2 قیمت ورځي نور دال د کار نشي کولای خپل ان په داسه شی ورکوي هر څه ورکولای شي. دا خو ویریبل نوم دی.
مشکل نه ده. سره که چی دلته دوه ویډیوګانې مثلا ان یو ان دوه او دې پر سره دغه چې پراوټ د چې دې کوم دې سر د سواري کنه صرف ورسپاري. درې ورکو سره مثلا او دکا او ګوري دا سی باندې باندې نتیجه څنګه راځي ګوري کله د بل پارامټر واخلې په نوم د end C او اصل کې فوټبال او دوه لرو دا یو اضافه یو د اضافه کته باید اوس دریم قیمت ورولې کنه ضرورت یې څه شاید دلته ګوره څه وایي ښا پاستا درې پارامټر اخیستل ګوره ما ته راغی ګوره وای دغه فنکشن چې تا کال کړی فلوټ A لري فلوټ B لري end C لري ته مجبور یو بل قیمت ورولېږي یا هغه ختم کا غلط ښکاري بالکل کاما دا د شل ما ورولېږل مشکل نشته اوس ایرر نه درکې سی کې څه خو تا غلطه استفاده ک دا مهم ده اوس نه موږ ته ضرورت نشته په تعداد د اکچوال پارامټر ته فارمل پارامټر واخلو صحیح شو پارامټر تعداد زیاتېدلی شي او ډیفرنٹ کېدلی شي یو انټیجر او سټرینګ یو 4 کېدلی شي پارامټر د کیلکولیټر د ته دوه عدد ورلېږي اشاري کې او یو ورلېږي په اپریټر کې صحیح شو کنه استاد د من فانکشن په مطار متر جدا جدا مثلا فلوت عنوان مثلا اینا با فلوت عنوان میتونه مشکل نیست صحیح است فانکشن ها را چند دفعه شما چیز کرده کال کرده میتونید هیچ مشکلی نیست درست است خب بیاین اینمی آخری مثال میکنیم اگر اینمی را پس ما چی کنیم دیگه ویریبل ها را اینمی فانکشن را کال میکنیم خواه به نام شو از طریق ویریبل نہیں بلکہ میگم برش 300.5 کاما 400.4 آل چی میشه این قیمت برش میتا و اینمی قیمت برش کدامش میتا برش کدام قیمت روان میشه دو دفعه کال کردیم اردویش اول شما اولیش اول کیږي دواړه کیږي ګوره ما پرون تاسو ته هغه د اعدادو مثال درکړ یاد داشته باشین وقتی که فانکشن یک دفعه کال شد کار از او خلاص شد بعد نتیجه رو نشان میده باز که کال میشه اثر فانکشن نو میشه اثر فانکشن چی میشه نو یعنی ای بی خالی میشه باز کار که اجرا کرد ویریبل است قابل تغییر است پس باز کال کنین باز اثر نو میشه فانکشن فهمیدین این نو میشه رینیو میشه ریفرش میشه فانکشن هر دفعه که کال میکنین ریفرش میشه آلی بین کدام جواب برتان نشان میده اینجا بین اند آف لاین بگیرین دو توتال برتان نشان میده یک توتال n1 n2 و دومم اینمی دو قیمت ها را جمع میکنه برتان او هم د توتال ذخیره میشه توتال که نمی را اجرا کرد پس خالی میشه او که جواب نشان داد اثر نو میشه کمپایل میکنیم و رن میکنیم آلی انتر کنین ای اول است یک n2 اشاره 5.5 انتر 6.6 انتر صحیح است ببینین این رن تایم بود اینمی را جمع کرد اینمی از کجا آمد بار دوم که ما چی کردیم رن تایم نه مستقیم قیمت ها روان کردیم اونم جمع کرد اما یک فانکشن است this is called code reusability یعنی دو نوع قیمت ها را برای ما جمع کرد دو دفعه مختلف قیمت ها را جمع کرد clear I think it's enough for today